من سهروش هستم. خوشحالم موقعش رسیده که 4 تا آلبومی که این اواخر تولید کردم رو به شما معرفی کنم. الان 6 ساله که برگشتم به برلین به قصد تولید همین آلبوم ها. قبلش 11 سال در اسپانیا فلامینگو کار کردم. آلبوم هامو به ترتیب میگم. اولی ره نارفته است که ترانه و آهنگ و تنظیمش از خودمه. بده دستت به دست من، ره نارفته را گیریم، نه دیگر بار سرابی، نه باز خوابی خام بینی، ز بغض نایاهد لبها را بگریان. آلبوم دومی لوناتیکا هست که این آلبوم به زبان اسپانیایی ترانه‌هایی که در این 11 سال در اسپانیا بودم هست. Que yo sentí he caminado mucho para llegar ahora que junto a ti me pesan las ropas de ese cuerpo mío para fundir contigo amor, dulce amor, amor mío. Que quema y quema sin nunca acabar. El mundo no va a mi manera, no va a mi manera, no va a mi manera. آلبوم سوم دشوگاره به زبان لوری. من 2 سال پیش بعد از سالها به وطن برگشتم و به زادگاه هم مستقیم رفتم خرم‌آباد و این آلبوم ثمره این سفر منه. حدوداً 2-3 سال اخیر باش حسابی مشغول بودم. آلبومیه که خیلی عشق و علاقه من درش هست و همزمان خیلی ازم انرژی گرفت، که من فقط در خرم‌آباد دنیا اومدم، اونجا بزرگ نشدم. و شکار یار هیو یار سی خاطرش همه دنیا و کنار یاری کسی خاطرش همه دنیا و کنار. آلبوم چهارم آلبوم شرقی من هست. این آلبوم میشه گفت ثمره وجدان اجتماعی منه و حسیه که من داشتم نسبت به اخبار اخیری که شنیدم. این اخبار رو من ناخواسته شنیدم، چون من اکثرا به کار خودم مشغول موسیقی و نوشتن کار هستم و هر وقت که اومدم فیسبوک رو به اصطلاح بمباران شدم با اخبار، خب رو تأثیر گذاشت. شدیدن من متحول و منقلب کرد این اخبار مثلا اعدامی ها و سینا یه جوان آرزوهاش کهکشان، دست در دست با محبوب سوی آزادی روان، سوی آزادی روان، سوی آزادی روان. دارم یه لحظ روزگار از این مکار بازار، از این چرخه قهار که داده سرها به دار. آی شرخیم من، شرمگین تاریخ سنگ دلیم من.
امپاتی، احساس یگانگی کردن با دیگران، نمیدونم فارسی حالا هم دردی بگن یا امپاتی، یعنی چیزی که تو از بیرون نمیبینی، اون دردی که در دیگری میبینی رو خودت احساس میکنی. و این آلبوم شرقی من همچنین از امید درش هست، یک ترانه رویای آزادی داره. سحرم بالا برز روزم، با ظلمت شب من نسوزم، پشتم از خنجر شب زخمی، اما رو به روزم، با چشمم رو به روزم، رو به روزم، همه خواهش جانم شود آزاد جهانم، خواهم آزادگی و عشق شود آیین زمانم. 6 سال پیش که به برلین اومدم فهمیدم که باید خودم دایره هایی که باز کردم رو ببندم، یا به عبارتی خودم باید آلبوم ها رو که شروع کردم و در مسیرش بودم تمام این مدت خودم هم به اتمام برسونم. این بود که همه کارهای آلبوم ها رو خودم به تنهایی انجام دادم. از سبک کاریم بگم، خب من قبل از موسیقی با شعر مشغول بودم و شعر میگفتم از سنین خیلی کم و نوجوانی. بعد که شروع به موسیقی کردم و میخواستم بخونم، برام همیشه استقلال خیلی مهم بود. این باعث شد که از همون روز اول گیتار رو دستم بگیرم و بخوام خودم رو همراهی کنم. ولی اینطور شد که من بعد عاشق گیتار شدم و دیگه فقط صرفاً یک قضیه همراهی نبود. دوست داشتم واقعاً گیتار رو بتونم تو دستم داشته باشم، بدونم دقیقاً چه کارایی میتونم باش بکنم، چه صدایی میتونم ازش درارم. در ابتدا موسیقی جاز خیلی دوست داشتم، آزادی که درش بود، هوا و اون خنکی که داشت خیلی برام جذاب بود. بعد به صورت یه اتفاق کاملا غیر منتظره به اسپانیا کشیده شدم، به گرانادا، و شیفته و والای این شهر شدم. هنوز فکر میکنم زیباترین شهر یک تا به حال میدم. خلاصه اینطوری شد که بعد از دیدن گرانادا حرفی 17 سال پیش من تصمیم گرفتم آلمان نباشم و همونجا موندم. بود در سخت‌ترین شرایط با فلامنکو یاد می‌گرفتم. معمولاً کسانی که میرفتن از همه جای دنیا بود به اندلوسیا به قصد یادگیری فلامنکو حمایتی داشتن از جایی، ولی خب من نه، من دیگه همونجا باید زندگی می‌کردم و همچنین پارالل طور موازی موسیقی یاد می‌گرفتم. و چه نکته دیگه مهمی هم که بود این که عموما کسایی که خانم هایی که مثلا اونجا میرفتن برای رقص، یادگیری رقص یا آواز بود، خیلی چیز عجیب و غیر متعارفی بود که دسته خانمی گیتار ببینم. مثلا که گیتار فلامنکو خب خیلی هم میشه گفت قدرت نیاز داره، در دست و پنجه باید خیلی قدرت داشته باشه. خیلی باعث طرد شدگی میشد تو جوامع اونجا وقتی میبینن دسته خانمی گیتاره نپذیرفته بودن. کماکان همچنینه، ولی تک و توک الان زنهایی هستن در اسپانیا که گیتار فلامنکو میزنن. بعد به مادرید اومدم و اونجا تونستم، مادرید فضا بازتر بود، با موزیسین‌های خیلی خوبی همکاری کنم و واقعا به من خیلی انرژی مثبت دادن. این موزیسین‌هایی که در مادرید شناختم خیلی هاشون جیپسی بودن، بعضی هم نه، اسپانیایی یا از جای دیگه دنیا. شیش سال پیش که برگشتم به برلین دوباره، این بار به سمت موسیقی شرقی هم کشیده شدم. یه 3-4 سالی عود زدم و بعد روزی تصادفی دیدم که در ترکیه روی گیتار این تجربه رو امتحان کردن که پرده‌هاشو بردارن و گیتار بی پرده بزنن.
بلافاصله تا این فیلم رو دیدم گفتم همین کارو منم میخوام انجام بدم. پرده‌اشو برداشتم، فرت بهش میگم به انگلیسی، اینا رو برداشتم و دیگه اسمشو گذاشتم گیتار بی پرده. خب فایده‌ای که این گیتار داشت این بود که هم میتونستم کارهایی که روی عود انجام میدم و روی این انجام بدم، دقیقاً هیچ محدودیتی نداشت و همین که تکنیکای گیتار رو هم همزمان میتونستم روش پیاده کنم. این سالهای اخیر با این گیتار مشغول شدم. در آلبوم لوری که عرض کردم دشیگار از این گیتار توی 2 تا ترانه استفاده کردم، یکی ترانه رولم و اون یکی بلبلم. ای روله های با کجا کم دیاری رتیب بم باده کچنه و خوش بود بیا من باشم روله تنافی کتونه کش بس دستی پایا منه ای تناف بس دل یا اخ یا همه مردمه روله چشات قشنگه دلی آیم یا چیستن. و در آلبوم شرقی من ترانه بی اندیشه که بر علیه اعدام خشونت هست در دستگاه شوره با همین گیتاره و ترانه‌ای که در سوگ ریحان ساختم اون هم در مقام صبا هست که با این گیتار خیلی خوشم. واقعا دوست دارم خیلی بیشتر درش غرق شم و کارهای بیشتری بکنم. ترکیب موسیقی مختلفم رو بیشتر بتونم با این گیتار. میتونم این پیشنهاد رو بکنم اگر کسی بخواد با کارم ارتباط برقرار کنه لازمش این باشه که دنبال مقایسه با چیزی یا کسی اصلا نباشه، چون که این کارها هم واقعا خیلی درونی و شخصی هستن. حاصل زندگی من در فرهنگ‌ها و جاهای مختلف و جستجوهای خیلی بالا پایین رفتن‌های خودم در زندگی هست. در نتیجه این کارها رو در درون خودشون پیدا کنن، نه اینکه مقایسه کنن یا قرینه سازی کنن، چون واقعا به نظر خودم نمیشه. خود من چنین الگوهایی نداشتم برای ساختن این کارها. این تنها پیشنهادیه که دارم برای کسایی که دوست دارن با این سبک آشنا بشن. و باز هم برای همه آرزوی شادی دارم، آرزوی خوبی. اگر خودمون حالمون خوب باشه میتونیم برای دیگران هم خوب باشیم. همه چیز اول از خودمون در درون خودمون شروع میشه و از خودمون به دیگران، به خدا، به ابدیت میرسیم و به آرامش. هوا آتش در رگانم، سوز باد بی سامانم، عطر خاک دارد تنم، آخر من بی خانمانم. شرقیم من، شعر خورشید بر هستیم من.